درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر هومر گرامی هستم با سومین بخش از مجموعه آیین مهر و هومر آبرامیان. پدر هومر آیین مهر رو همونطور که قبلا قول داده بودن برنامه توضیح بدن دو قسمتش رو حالا ضبط کردیم، این بخش سوم هست، به جای خیلی خوبش رسیدیم. بریم پیش پدر هومر. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با درود و آفرین بیشتر به همیهنان بسیار ارجمندی که با نشستن در کنار ما این رشته گفتارها را پشتیبانی می کنند. در نشست پیشین عنایش اندیشه های ایرانی بر دیگر آیین‌های باستان مانند مسیحیت و هندوئیسم را نشان دادند. اکنون می‌پردازیم به دنباله سخن. زروان یا زمان که آفریدگاری نیرومند بود دو فرزند می‌زاید که یکی ارمزد است و دیگری اهریمن و این دو در توانایی برابر بودند. ارمزد پشتیبان راستی و پیشبرنده نیکی و اهریمن که نیای بزرگ همین سید علی خامنه‌ای است پشتیبان دروغ و پیشبرنده بدیها بود. زروان تندر و آذرخش را که نماد چیرگی است در دست ارمزد گذاشت تا با آن به جنگ با بدی برخیزد. از برخورد این جنگ ابزار با سنگ مرمر سپید رنگی در درون گاباره‌ای یا قاری بر چکاد دماوند در آغاز چله زمستان 1 دی‌ماه برابر با 22 دسامبر و امروزه 25 دسامبر مهر زاده می شود که همان جشن جهانی کریسمس است. برابر این آیین مهر نخست به درون آن کنام تاریک و سپس به سراسر جهان روشنایی بخشید. سپس به آسمان رفت و در آغاز چله بزرگ تابستان بر فراسوی گنبد نیلگون رسید و در آغاز بهار به زیر آمد و با فرو کردن دشنه خود بر شانه گاو یا افشاندن پرتو خود بر زمین را بارور کرد و زمینه جشن بزرگ نوروز را فراهم شد. در همین جا بایسته است که نگاهی هم به سپهر و زمانه یا روزگار در شاهنامه داشته باشیم. جهانی که فردوسی پیش روی ما می‌گذارد جهانی است ستمکار، ناپایدار، گذرنده، گیج و دبنگ و نادان و ستم پیشه. چون این برداشتی با باورداشت به خداوند جان و خرد که آفریدگاری نیکسرشت که شاهنامه با ستایش نام او آغاز می شود همخوانی و سر سازگاری ندارد و خواه ناخواه خواننده را دچار گونه سردرگمی می کند. چگونه است که آفریدگار دانا و توانا و دادگر و نیکسرشت است ولی آفریده او که همین چرخ و فلک و روزگار است و زمان ستمکار و ناپایدار و خونریز و ناتوان و نادان و دبنگ. الا ای برآورده چرخ بلند چه داری به پیری مرا مستمند. چو بودم جوان در برم داشتی به پیری چرا خوار بگذاشتی. همی زرد گردد گل کامکار همی پرنیان گردد از رنج خار. دوتا گشت آن سرو نازان به باغ همان تیره گشت آن گرامی چراغ. پر از برف شد کوهسار سیاه پای سرش را میگوید. همی لشکر از شاه بیند گناه به کردار مادر بودی تا کنون همی ریخت باید ز رنج تو خون. وفا و خرد نیست نزدیک تو پر از رنجم از رای تاریک تو.
مرا کاج هرگز نپرورده ای، چو پرورده بودی نیازرده ای. هر آنگه که زین تیرگی بگذرم، از این جهان بروم بگویم جفای تو بادآورم. بنالم ز تو پیش یزدان پاک، خروشان به سر بر پراکنده خاک. چون این داد پاسخ سپهر بلند، که ای مرد گوینده بیگزند. سپهر میگوید به فردوسی خندان با یک لبخند نیشخندگونی میگوید ای مرد گوینده بیگزند، چرا بینی از من همین نیک و بد؟ چون این ناله از دانشی کی سزد؟ تو مرد دانشمندی هستی، این سخن گفتن ها چیست؟ این یاوه ها چیست که تو میگویی از من گله میکنی؟ تو از من به هر باری برتری فردوسی. تو آدمی از من سپهر 1000 بار برتری. نشستی از من گله میکنی؟ از من روزگار؟ روان را به دانش همی پروری. تو میتوانی روان را به دانش بپروری، من که نمیتوانم. من سپهر که نمیتوانم برم به دانشگاه، با آموزشگاه بیاموزم. من که نمیتوانم برم کتاب بخوانم. من که نمیتوانم بیاموزم، ولی تو میتوانی. این گله چیست از من نشستی دبنگال گله میکنی؟ بدین هرچی گفتی مرا راه نیست. من بیگناهم، دامن من آلوده نیست با آنچه که تو گفتی. خور و ماه زین دانش آگاه نیست. این ماه بیچاره، این خورشید بیچاره که نمیداند چرا میچرخد، نمیداند چه میکند، ولی تو که میدانی. تو آدمی، تو میدانی، تو یک خویشکاری بایسته داری، من ندارم. من سپهرم، من خاکم، کیهانم، نمیدونم آفتابم، ماهم، ستاره‌ام، نیروی کشش و رانشم. بی آنکه بدانم چه میکنم اینجا هستم. من یک سامان و یک هنجار مکانیکی هستم بی خرد. ولی تو، حالا تو یه خردمند نشستی از من گله میکنی؟ خور و ماه زین دانش آگاه نیست. خور و خواب و رای و نشست تو را، به نیک و به بد راه و دست تو را. از آن خواه راحت که راه آفرید، شب و روز و خورشید و ماه آفرید. یکی آن که هستیش را راز نیست، به کاریش فرجام آغاز نیست. چو گوید بباش آنچه خواهد بود است. باز اینجا یک نگاه به گفته تازیگویان جبری است. سپهر میگوید، گفتگویش میان سپهر و فردوسی، البته خود فردوسی با خودش، ولی میگوید ببینید باز به یک بنبست میرسد. چو گوید بباش آنچه خواهد بود است. تو را چاری راه گریزی نیست، همین است که هست. آفریدگار یا چرخ یا سپهر هر چه میخواهید نامش را بگذارید. چو گوید بباش آنچه خواهد بود است. کسی کو جز این دانه دان بیهوده است. من از داد چون تو یکی بنده ام. سپهر میگوید به فردوسی در این سامان، در این هنجار بسیجیده که نامش را میگذارد داد یا قانون یا سامانمندی، من از داد چون تو یکی بنده ام، پرستنده آفریننده ام. یعنی چه؟ یعنی خود زمانه، خود روزگار هم در یک جا بند است، از خود هیچ خردی و اراده‌ای و آهنگی ندارد. بیا آنکه بداند چه میکند میکند. نگردم همی جز به فرمان او، نیارم گذشتن ز پیمان او. به یزدان گرای و به یزدان پناه. خب برو به سوی نیکی. حالا که چنین است، یزدان در اینجا کاری به آن اندیشه های فراسو ندارد. یزدان یعنی
نماد همه نیکی ها، نماد زیبایی در برابر زشتی ها. حالا که چنین است، پس تو آن سوی روشن رو برگزین در زندگی. اکنون که تو را چاره‌ای نیست، جایی زاده شدی که نمیخواستی، دوست می‌داشتی که در جای دیگری زاده می‌شدی. از پدر و مادری زاده شدی که دوست نمی‌داشتی، دوست می‌داشتی از پدر و مادر دیگری زاده می‌شدی. از جنسیتی زاده شدی که دوست نمی‌داشتی، دوست می‌داشتی که جنس دیگر بودی. در زمانی زاده شدی که دوست نمی‌داشتی، دوست می‌داشتی که در روزگار دیگری زاده می‌شدی. برادرت را خودت برنگزیدی، خواهرت را خودت برنگزیدی، هیچ چیز را خودت برنگزیدی، اندام خودت را هم خودت برنگزیدی که قدت 1.70 باشد یا 1.90 باشد. رنگ چهرهت را نیز خودت برنگزیدی، رنگ چشمانت را خودت برنگزیدی. هیچ گزینشی در دست تو نبود، ولی گزینش راه زندگی با توست. آیا راه نیک برمیگزینی یا بد؟ این دیگه با توست. از اینجا تا پایان گزینش با توست. نگویی که من هیچ راه گزینش ندارم. نه، آنها را نداشتی، ولی بسیار بسیار راه گزینش های دیگری داری. میان نیکی و بدی، زشتی و زیبایی میتوانی زیبایی برگزینی. میان ستمگری و دادگری میتوانی داد برگزینی. میان آزادی خواهی و ستمبارگی میتوانی آزادگی را برگزینی. به یزدان گرای و به یزدان پناه، بر اندازه زو هر چه باید بخواه. به اندازه، ببینید این واژه اندازه در شاهنامه بارها و بارها گفتم بسیار بسیار گرانمایه است. به اندازه، بر اندازه زو هر چه باید بخواه. یعنی اگر آماجی داری، آرزویی داری، این آماج و آرزو هم باید در جام اندازه جا بگیره. بیش از اندازه خواستن فزون خواستن است و این فزون خواهی همواره مایه دردسر. بر اندازه زو هر چه باید بخواه، جزو را مخوان کرده کار سپهر، فروزنده ماه و ناهید و میر. ببینید در یک سو آفریننده است دانا، توانا و دادگر، و در سوی دیگر سپهر، نابخرد و ناهوشیار، ولی چیره بر همه اندامهای هستی، با همه نادانی، با همه دبنگی، ستمگری، ولی چیره است. چیرگی همه سویه یک ناهوشیار توانمند، فلک، چرخ، زمان، زمانه، سپهر، هرچه میخواهید نامش بگذارید، بر هوشیاری ناتوان که آدمی است. هم هوشیار است و هم ناتوان. این بیداد آفرینش است از دیدگاه فردوسی و درست هم هست. اگر آفریننده دادگر است، پس این همه بیداد چیست؟ چرا سپهر یا زمانه این چنین بیدادگر است؟ چه کسی سرشت این بیدادگری در نهاد سپهر و زمانه گذاشت؟ چه کسی این سپهر یا زمانه بدسرشت را آفرید؟ چگونه است که چرخ نابخرد ستمپیشه وارون خواست و آهنگ آفریدگارش بر بیداد میگردد؟ اگر میتوان باور داشت که آفریدگار دادگر است و زمانه که آفریده اوست بیدادگر، فردوسی پاسخی در برابر پرسش های خود نمییابد و سرانجام با درماندگی بسیار در داستان سیاوش از خود میپرسد: چپ و راست هر سو بتابم همی، سراپای گیتی نیابم همی. یکی بد کند نیک پیش آیدش، جهان بنده و بخت خویش آیدش. یکی جز به نیکی جهان نسپرد، همی از نژندی فرو پژمرد. یکی جز نیکی هیچ نمی کند، ولی جز سیاهی روزگار هیچ بهره نمی برد. و آن دیگری
جز ستم بارگی هیچ نمیداند، ولی روزگار با او یار است. این چگونه جهان، چگونه هنجار، چگونه دادی است که رستم ها به دست شقات ها، سیاوش ها به دست گرسیوز ها، ایرج ها به دست برادران کشته می شوند و بس بسیار از بیدادگران که در ناز و خرمی روزگار به پیری می رسانند و در ناز و آرامش و فراوانی می میرند. این چگونه است؟ اگر تند بادی براید ز کنج، یعنی ز شاخه، به خاک افکند نارسیده ترنج. ستمکار خوانیمش ار دادگر، هنرمند دانیمش ار بی هنر. اگر مرگ داد است بیداد چیست؟ ز داد این همه بانگ و فریاد چیست؟ فردوسی اگرچه در جای جای شاهنامه از بیداد و نابخردی روزگار و بیداد سپهر و روزگار و زمانه می نالد و گله می دارد، ولی به بنبست نمی رسد یا به یک راهبند گذرناپذیر از گونه خیامی نمی رسد. دیدگاهش بی پنجره نیست، به یک دیوار بتونی نمی رسد. بی پنجره نیست. چراغ امیدی ورجاوند همواره در ژرفای جانش فروزان است. چو این نامور نامه آمد به بن، ز من روی کشور شود پرسخن. از آن پس نمیرم که من زنده ام. ببینید این پرتو جهان آرای این امید را که در جان اوست. از آن پس نمیرم که من زنده ام، که تخم سخن را پراکندم. هر آن کس که دارد هوش و رای و دین، پس از مرگ بر من کند آفرین. من زنده جاویدم، من هرگز نخواهم مرد. اگرچه امروز دیگر بهانه میدهم که موهای سرم سپید شد، قامتم دوتا شد، کمان شد، چشمانم بینایی خود از دست دادند. اینها هیچ ارزشی ندارند. هر آن کس که دارد هوش و رای و دین، پس از مرگ بر من کند آفرین. خواننده را بر آن می‌دارد که ارج خود را بشناسد و راه رستگاری با کار و کوشش در پرتو خرد و اندیشه نیک پیش گیرد، وگرنه شکوه و بزرگی در یک دم میتواند برباد رود. چرا که همه چیز برباد رفتنی است. همه چیز برباد رفتنی است. گفتگوی مهراب کابلی با همسرش سیندخت، نازنین بانوی خردمند شاهنامه، بسیار بسیار خواندنی و شنیدنی و بسیار آموختنی است. با هم نگاه کنیم این گفتگو و بیاموزیم از فردوسی. بیامد ز درگاه مهراب شاد، که از او کرده بود زال بسیار یاد. گرانمایه سیندخت را خفته دید، رخش پژمریده دل آشفته دید. بپرسید و گفتش چه بودت بگوی. مهراب شادمان به خانه می آید. مهراب کابلی پدر رودابه، پدر بزرگ رستم آینده، هنوز رستم زاده نشده است، به خانه می آید و همسرش سیندخت بسیار بسیار یکی از گرامی ترین بانوان است در شاهنامه. همسر مهراب کابلی، مادر رودابه، یکی از گرامی ترین بانوان در شاهنامه. فردوسی همین نازنین سیندخت است. سیندخت را خوابیده می بیند و چهره او را غمگین و آشفته. بیدارش می کند. بپرسید و گفتش چه بودت بگوی. چه شده است تو را نازنینم، همسر دلبندم؟ چرا پژمریدت دو گل برگ رو. ببینید این مهربانی میان زن و شوهر در شاهنامه را از خود فردوسی در سرآغاز داستان بیژن و منیژه این را یک بار برای شما خوانده بودم و اینجا این ناز کردن یا ناز کشیدن این همسر پادشاه هست
با همسرش. چرا پژمریدت دو گلبرگ روی؟ نازش میکنه، نوازشش میکنه. چون این داد پاسخ به مهراب باز، که اندیشه اندر دلم شد دراز. آقا بسیار بسیار اندیشیدم، این اندیشه مرا به غم فرو برد. از این گنج آباد و این خواسته، خواسته یعنی دارایی، این همه دارایی، این همه زر و سیم، و از این تازی اسبان آراسته، و از این بندگان سپهبد پرست، از این باغ و این خسروانی نشست، و از این چهره و سرو بالای ما، و از این نام و این دانش و رای ما، بدین آبداری و این راستی، زمان تا زمان آورد کاستی. آقا هر روز که میگذرد اندکی از زندگانی ما کاستی میشود، از این بلندا یا درازای روزهای زندگانی ما. به ناکام باید به دشمن سپرد. آقا این همه رنج کشیدیم، این همه باغ آراستیم، این همه دارایی به دست آوردیم، این همه اسبان پرورش دادیم، همه را باید بگذاریم برای دشمنان و برویم، چشم از جهان بپوشیم، باید برویم. همه رنج ما باد باید شمرد، یکی تنگ تابود از این بحر ماست. درختی که تریاک او زهر ماست، بکشتیم و دادیم آبش برنج، بیاویختیم از برش تاج و گنج. چو بر شد به خورشید و شد سایه دار، به خاک اندر آمد سر مایه دار. هنگامی که این کاخی که ما برافراشتیم سر به آسمان کشید، سر ما به خاک فرود آمد. یعنی چه؟ یعنی همه رنج ما برباد رفت. بهر ما چیست؟ چه چیزی بهره ما شد از این همه کار و کوشش؟ خوب است که این سران سپاه هم این رو از خود بپرسند. از این همه ستمبارگی در فرجام چه چیز برای شما بر جای میماند جز نفرین یک ملت در پی شما؟ بر این است فرجام و انجام ما، ندانم کجا باشد آرام ما. به سیندخت مهراب گفت این سخن، نو آوردی و تو بکردی کهن. یعنی سخن تازه‌ای نیست، پیشینیان هم مانند تو گفتند. این رو کی میگوید؟ ببینید هنوز تاریخ آغاز نشده است، میگوید این سخن کهنه بود. یعنی زمین در این روزگار کهنه است و کهنگی خود را میداند. سرای سپنجی یا سپنجی بدینسان بود، این سامان هستی است. سرای سپنجی بدینسان بود، خرد یافته زو هراسان بود. همه اینها در پیوند با زمانه است. همین الان هم داریم درباره زمان و روزگار گفتگو میکنیم. یکی اندر آید دگر بگذرد، که دیدی که چرخش همی نشکرد. یکی زاده می شود دیگری می میرد. چه کس را دیدی که چرخش همی نشکرد؟ آیا دیدی کسی زاده بشود و چرخ روزگار او را در هم نشکرد؟ یعنی پارش نکند، شکارش نکند، او را نشکرد، در هم بشکردش. که دیدی که چرخش همی نشکرد. به تنگی دل غم نگردد بدر، بر این نیست ای کار با دادگر. یعنی جایی برای گله و شکایت نیست، همین است که هست. کوتاه سخن این که برای شناخت بیخوبون آیین مهری باید تا اندازی به آیین‌های دیگر مانند زروانیسم هم نگاه و حنایش این آیین ایرانی را در هستی شناسی بسیاری از دیگر مردم جهان باید پی بگیریم. برگردیم به آیین مهر. کهن‌ترین نوشته‌ای که به دست ما رسیده و نام میترا را به همراه خود دارد، بر روی گل نوشته است که در 1400 سال پیش از عیسی یا پیش از زایش نوشته شده و همکنون در دیرینکده یا در موزه کاپاتوکیا در ترکیه نگهداری می‌شود.
این گل نوشته یا پلمه یا لوحه به گفته تازیگویان در برگیرنده پیمانی است که میان هیتی ها و میتانی ها بسته شد و از میترا و وارونا دو ایزد بلندپایه هند و ایرانی درخواست شده است که نگهبان این پیمان باشند. اکنون باید برگردیم به ایران و ببینیم اینجا سرشت مهر چگونه است در ایران که خاستگاه این آیین و این اندیشه است. از ایران می رود سراسر جهان آن روز و امروز را شاید می پوشاند. این نام این ایزد بلندپایه در سنگ نوشته های هخامنشی به گونه میثرا با سه نقطه می توان نوشت یا به انگلیسی MITH. در پهلوی میتر از ریشه میث در زبان سانسکریت به چم پیوستن و در پارسی امروز مهر گفته می شود. میترا گویش سانسکریت آن است. این که امروز گاه میگوییم میترا گویش پارسی نیست، گویش سانسکریت است. برخی از خاورشناسان آرش درست این نام را میانجی دانستند. فردیناند یوستی خاورشناس نامی آلمان که در 28 سالگی در دانشگاه ماربورگ بر کرسی استادی زبانهای ایرانی جا گرفت و پژوهش‌های گران ارجی در اوستاشناسی و پهلوی و کردی انجام داد، مهر را میانجی و پیوند میان فروغ ازلی و فروغ آفریده شده می‌داند. فروغ ازلی یعنی چه؟ یعنی پیش از آنکه خورشید و دیگر روشنان آسمان به کالبد هستی درآیند یک فروغ بود و اون فروغ خود اهورامزدا بود. این رو در داستان آفرینش ایرانی در خدای نامه برای شما گفته بودم که در آغاز اهورا بود و اهریمن. اهورا در روشنایی بیکران در فراز و اهریمن در تاریکی بیکران در ژرفا. این فروغ همان فروغ ازلی است. به سخن دیگر مهر میانجی آفریدگار است با آفریدگار از دیدگاه این ایرانشناس باختری. برخی دیگر از خاورشناسان مانند دارمستتر آن را به چم دوستی و مهرورزی هم گرفتند. در گاتها یا سرودهای اشوزرتشت ورجاوند تنها یک بار در بند پنجم یسنا 46 به گونه میثرا آمده است. بریخت همین واژه میثرا آمده است. با هم نگاه میکنیم. میگوید ای مزدا اهورا، زرتشت میگوید. سرودی که برای شما گفتم 46 از یسنا. ای مزدا اهورا، اگر دانا و توانایی که پیرو راستی است، یعنی پیرو هنجار هستی است و به درستی زندگی میکند بر پایه آیین ایزدی و از راه میثرا دروندی، یعنی آدم ناراستکاری را که از او یاری میجوید به گرمی بپذیرد، با خرد خود میتواند او را از گمراهی و تباهی و گزند برهاند و به خودشناسی برساند. یعنی یک پتیاری، یک آدم بدکاری اگر آمد به سوی افشین گرامی و از افشین یاری خواست، افشین باید او را بپذیرد، چرا که اگر او را بپذیرد و به او بار دهد میتواند او را از گزند دشمن برهاند و به خودشناسی برساند. ولی در اینجا دیدیم که واژه میثرا به کار برده شد. اینجا میثرا آن مهر که ما به آن نگاه میکنیم نیست، بلکه همون مهر محبت است. مهر در دیگر بخش‌های اوستا مانند وندیداد و یشت دهم به چم پیمان و ایزد پیمان آمده است. یشت دهم در گرامینامه اوستا به نام میثریشت یا مهریشت ویژه ستایش مهر است. این کهن‌ترین یشتی است که ما امروز فرادست خود داریم. در سرآغاز این یشت مهر دارنده دشت‌های فراه ستوده شده و چنین هم هست، چرا که اگر مهر پرتو خورشید باشد که جز این هم نیست، خورشید و پرتو خورشید
دارنده دشت های فراخ است. همه دشت های روی زمین از آن اوست و گوسفندان بسیار دارد. کی هستند این گوسفندان؟ نه گوسفندان روی زمین، بلکه همه ستارگان آسمان. همه ستارگان آسمان رو، یا بهتر است بگویم همه آسمان رو دشت می‌بیند و همه دیگر باشندگان آسمانی یا روشنان آسمان مانند ستارگان و ماه و همه دیگر اختران را مانند گوسفندانی در این چراگاه‌ها یا در دشت می‌بیند و یک شبان دارد یا یک دارنده دارد که همون خورشید است که همه را اداره می‌کند. یک نماد است، به گونه نمادین آسمان را دشت یا دشت‌های بیکران و گوسفندان بسیار در کار چرا در این دشت، همین باشندگان آسمان. او ایزدی است که شکوه و بزرگی میبخشد، ایزد مهر. خانه و خانواده مهرورزان و راستان و پیمانداران را سرشار از سرور و شادمانی میکند، ولی خانمان دشمنان و بدکاران و پیمان شکنان و ناراستکاران را ویران و روزگارشان را تیره و تار میسازد. مهر ندارد، یعنی مهربان نیست. این مهر بارون آنچه که گفته شد، گاه واژه مهر تنها برای مهربانی یا محبت به کار می رود، در اینجا این گونه نیست. در یشت ها، مهر یشت، ایزد مهر نمی ورزد، راستان را پشتیبانی می کند، بدکاران را می زند، آنها دشمنی دارد. یعنی با خامنه ای و سران سپاه انقلاب ننگین دامن اسلامی و با این بسیجی های آدم کش، با اینها سر مهر ندارد، آشتی نمی کند، می کوبدشان، نابودشان می کند. از پرتو فروغ مهر است که خانواده و روستا و شهر و کشور سامان می آورد و پایدار و استوار می ماند. از فر و فروغ اوست که در روستا و خانواده زنان زیبای بلند بالا، فرزندان دلیر و میهن پرست، اسبان تیستک به گردونه های استوار و خانه های باشکوه و بسترهای نرم و گرم و نازک و خوشبو پدید میآیند. همینجا بگویم که یونانی ها در خار شمردن ما ایرانی ها میگفتن ایرانیان مردمانی بسیار پست و فرومایند. چرا؟ چون در رختخواب‌های گرم و نرم میخوابند. ایرانیان مردمان پستی هستند. چرا؟ چون خوراک‌های خوشمزه میخورند. اینها انگیزه هایی بودند که از دیدگاه یونانی ها ما ایرانیان رو پست میشمردند. از فر و فروغ اوست که مهر زنان در دل مردان و مهر مردان در دل زنان می نشیند تا فرزندان دلیر و بالا بلند و میهن پرست پدید آورند و خانمان و روستا و شهر و کشور را آباد و سرشار از دارایی و شادسیری کنند. جایگاه فرمانروایی مهر گستره آسمان است و فراخنای زمین، پناهگاهی است روشن و تابنده و بیرون از هر گونه نیاز. هیچ نیازی ندارد، نه به من، نه به تو، نه به آسمان. بر سر پای خود ایستاده است. در میان دو سپاه هماورد ناگهان پدیدار می شود. هنگامی که ما می ستیزیم با این اهریمن ماردوش ایرانی امروز، با خامنه‌ای و سپاه او، ناگهان پدیدار می شود. بازوان و چشمان جنگاورانی را که دروغ گفته باشند. ببینید اینجاست اون ارزش ها. خواهش میکنم این بخش رو خوب گوش کنید. ناگهان رخ نشان میدهد. چه میکند؟ جنگاورانی را که دروغ گفته باشند از هر سو. نگاه نمی کند که این جنگاور دارد، من دارم می جنگم با خامنه ای، ولی اگر دروغ گفته باشم مرا نخست می زند. جنگاورانی را که دروغ گفته باشند، که پیمان شکسته باشند، که ناراستکاری کرده باشند، که فریبکاری و ناسپاسی کرده باشند، همه را از کار می اندازند. گوشهاشان را ناشنوا، چشمانشان را نابینا و پاهاشان را ناتوان می کند تا در جنگ هماورد پرزور گرفتار بشوند و از میان بروند. نگاه نمی کند دوست و دشمن کیست. دوست و دشمن مهر
تنها راستان همه دوستان او هستند و دروغگویان و بدکاران همه دشمنان. نمیگوید این سپاه ایران است آن سپاه فلان. نه، اگر در سپاه ایران بدکارانی هستند آنها را میزند، اگر در سپاه دشمن ایران مردان خوبی باشند آنها را پشتیبانی. این کار مهر است. دوست و دشمن از دیدگاه مهر آنگونه نیست که ما امروز میگوییم. اهورامزدا از برای مهر بر چکاد بلند و درخشان البرز زیباترین جایگاه ها را فرا ساخته است. مهر برای گسترش آیین بهی به همه جا سر میکشد. اینهایی که میگویم برداشت های من است از مهریشت، چرا که به جای که همه مهریشت را برای شما بخوانم، این برداشت های خودم را بدین گونه با شما در میان میگذارم که مهر برای گسترش آیین بهی به همه جا سر میکشد. آیین بهی چیست؟ راستکاری، نیکی، کار و کوشش در پرتو خرد و اندیشه نیک و در همه جا فرود میآید و فر و فروغش را به روی 7 کشور روی زمین میگستراند. دوست و دشمن با آن معنا که ما میشناسیم نمیشناسد. او نیرومند و چالاک و شتابنده است، بخشنده همه نیکی ها و همه ارزش هاست به هر کسی در هر کجای جهان. اوست که گله و رمه را تندرست و شاد و سرشار نگه می‌دارد. اوست که بزرگی و شکوهمندی میبخشد. اوست که فرزندان برومند در خانواده پدید میآورد. او نه تنها ایزد جنگ است که خود جنگاوری است دلیر و پرشکوه و پیروزگر. او ایزد روشنایی و فروغ است، ایزد پیمان و نگهبان پایبندی و پیمانداری است، ایزد پاسدار خانواده و شهر و کشور است، ایزد بخشنده دارایی و توانایی است، ایزد پیروزی است، ایزد شهریاری و توانمندی و چیرگی است، ایزد راستی و سخن راست و زیباست، ایزدی است که همه از شهریار، فرماندار، کدخدا، سرور خانواده و همه دیگر مردم جهان به او پناه میبرند و از او یاری میشویند. فرازهایی را با هم نگاه کنیم. با اینکه کمابیش همه آنچه را که در مهریش بود برای شما گفتم، ولی بد نیست شیوایی سخن را از خود اوستا هم بنوشیم. با هم نگاه کنیم. مهر فراخ چراگاه یعنی آسمان، آن کس را که مهر دروج یعنی کسی که به مهر دروغ بگوید، در اینجا یعنی پیمان شکن و دروغگو. هر کسی که پیمان بشکند. حالا این پیمان شکندن چیست؟ بگذارید من اینجا بازش کنم. من و افشین با هم پیمان میبندیم. من خانه ای دارم، افشین خواهان خریدن خانه من است. میگوید من این خانه را میخواهم. میگویم میفروشم به تو. چند؟ $1,000,000. ولی امروز به تو نمیدهم. 6 ماه دیگر خانه آماده خواهد بود. 6 ماه دیگر بیا پول را بیاور، خانه بستان. پیمان بسته شد. این چیزی است که میگویم نمونه ای از پیمانداری در بینش ایران. من و افشین با هم دست میدهیم، نه چکی رد و بدل میشود، نه پولی داده میشود، هیچ، تنها پیمان بسته میشود. من پیمان میبندم که افشین جان من این خانه به تو میدهم در برابر $1,000,000 برای 6 ماه دیگر، نه امروز، چون کار دارم. پسرم باید زناشویی کند، دخترم باید به خانه بخت برود، سپس بیا و خانه بستان. پس از 6 ماه، در این 6 ماه ناگهان بهای خانه 3 برابر می شود. اتفاقی افتاده است در جهان. حالا به هر انگیزه‌ای خانه‌ای که بهایش بود 1,000,000 اکنون شده 3,000,000. من نمیتوانم به افشین بگویم افشین جان ببخشید، من آن روز که با تو پیمان بستم قیمت خانه 1,000,000 بود ولی امروز آقا شده 3,000,000 $. من نمیتوانم چنین کنم. من باید خانه را بدهم به همون 1,000,000. این آن پیمانداری است در بینش ایرانی. و وارون این در این 6 ماه ناگهان بهای خانه ها فرود آمد، در هم فرو شکسته شد. خانه‌ای که $1,000,000 می‌ارزید اکنون شده $300,000. افشین نمیتواند به من بگوید من نمیخرم.
افشین باید آن $1,000,000 به من بدهد و خانه را بستاند. اگر پیمان یکی از ما پیمان بشکنیم چه می شود؟ آن کس را که مهر دروغ یا دروغگو باشد او در هم میشکند. حالا سر و کار من یا سر و کار افشین با مهر خواهد. ببینید آذر مزدا اهورا آن کس را که مهر دروغ نباشد به راه راست رهنمو شود. فروشی های پاک نیک توانای اشونان یعنی راستکاران آن کس را که مهر دروغ نباشد فرزندان کوشا بخشند. برای فرد و فروغش با نمازی به بانگ بلند و با زور یعنی پیشکش های آبکی که می بردن در نیایشگاه ها می ستاییم آن مهر فراخ چراگاه را. مهر فراخ چراگاه را می ستاییم که سرزمین های ایرانی را خانمان خوش و سرشار از سازش و آرامش بخشد. بشود که او ما را به یاری آید، بشود که او ما را گشایش بخشد، بشود که او ما را دستگیری کند، بشود که او ما را دلسوز باشد، بشود که او چاری کار ما به ما بنماید، بشود که او ما را پیروزی بخشد، بشود که او ما را بهروزی دهد، بشود که او ما را دادرس باشد. اگر ستمی بر ما روا شد به کجا پناه ببریم؟ ایزد مهر پناهگاه ماست. آن نیرومند همار پیروز نافریفتنی که در سراسر جهان استومند یعنی گیتی سزاوار ستایش و نیایش است. حالا شما پیدا کنید در روی گیتی دست کم بر روی زمین آیا چیزی گرامیتر از خورشید هست؟ نیست. پس می رویم ستایش میکنیم، می ستاییم. ستایش پرستیدن نیست، عبادت کردن نیست. همیهنانم خواهش میکنم اینها رو به هم نیامیزید. نمی رویم خورشید رو عبادت کنیم، نمی رویم پیشانی بر خاک بساییم در برابر خورشید، نه، می ستاییمش، با او می رقصیم، با او آواز می خوانیم، با او شادی می کنیم، هر بامداد درودش می گوییم. درود بر تو ای خورشید چه زیبایی، به راستی که زیباست. سزاوار ستایش و نیایش است آن مهر فراخ چراگاه. این چراگاه که گفتم همون آسمان است. ای مهر تو با کشورها هم خوبی و هم بد، دوست و دشمن نمی شناسد. اینجا ایران است، آنجا نمیدونم کجاست، آنجا گیلان است، مازندران است، هر کجا که هست. اگر مردمی پاکسرشت، راستگو، پیماندار هستند کوشنده، مهر یار آنهاست. اگر مردمی تنپرور، دروغگو، پیمان شکن، ناراستکار، خیانت پیشه، پشت به میهن کرده باشند، مهر دشمن آنهاست. هر کجا که میخواد باشد، سیستان باشد، بلوچستان باشد، کردستان باشد، خوزستان باشد، تهران باشد، هر کجا که باشد، او تنها یک چیز میشناسد: نیکی، کار و کوشش در پرتو خرد و اندیشه نیک. ای مهر تو با کشورها هم خوبی و هم بد. ای مهر تو با مردمان هم خوبی و هم بد. ای مهر از توست آشتی و از توست ستیزه در همه کشورها. ببینید، هم آشتی هم ستیزه. از توست خانه های سترگ، از زنان برازنده و بالش های پهن و بسترهای گسترده و گردونه های سزاوار برخوردار است. همه اینها از توست. آن خانه های اشونان یعنی راستکاران که در آنها مردمان تو را در نماز نام برند و با نیایشی در خور زمان و با زور بستایند، یعنی با شاخه های نوبریده از درخت بیایند تو را بستایند، تو را بستایند. چگونه؟ این گونه: درود بر مهر فراخ چراگاه. نه اینکه ما بیاییم او را عبادت بکنیم، نه اینکه پیشانی بر خاک بساییم، زانوسای زمین باشیم، نه،
درود بفرستیم بر مهر، درود بر مهر فراخ چراگاه، آن 1000 گوش 10,000 چشم، یعنی آن که 1000 گوش نافریفتنی دارد و 10,000 چشم همیشه بیدار. تو ای شایسته ستایش، تو ای برازنده نیایش در خانمان مردمان، تو ای شایسته ستایش و نیایش. این چنین بشود که تو ای مهر فراخ چراگاه در هر دو زندگانی، آری در هر دو زندگانی، در زندگانی جهان استومند و در زندگانی مینوی ما را پناه بخشی از آسیب دروند، از دیو خشم، از دروند، از گروه ارتشداران دروند که درفش خونین برافرازند، از تاخت و تازه های دیو خشم خونین درفش، از تاخت و تازه هایی که دیو خشم نیرنگ باز برانگیزد. این چنین باشد که تو ای مهر فراخ چراگاه اسبان ما را نیرو، ما را تندرستی بخشی تا دشمنان ما را از دور باز شناسیم و بتوانیم در برابر همستاران یعنی دشمنان از خود پدافند کنیم و همستار بدندیش کینه‌ور را به یک زخم از پای درآوریم و شکست دهیم. در همه جهان کسی نیست همچند مهر مینوی از خرد سرشتی بهره‌مند باشد. در همه جهان کسی نیست که همچند مهر مینوی تیزگوش با 1000 گونه کاردانی آراسته از نیروی شنوایی برخوردار باشد. مهر هر کرا که دروغ بگوید میبیند. گمان نبری که اگر در جایی دروغ گفتی پنهان خواهی. هر کرا در هر کجا دروغ بگوید مهر او را میبیند. مهر توانا گام پیش میگذارد. آن چیر دست کشور هستی روان می شود و نگاه زیبای روشن چشمان تیزبین خیش را به هر کرانه می افکند. خورشید چنین می کند. شهریاری فرمانروایی توانا که همه سرکشان را می کوبد. همه سرکشان، شهریاران را فرمان پادفره دهد. شهریاران بدکار نگاه نمی کند که این پادشاه است، آن وزیر است، این فرمانده سپاه است. اگر نیکی کرده باشد، کشاورز باشد، چوپان باشد، هر که باشد او را پاداش میدهد و اگر بدکاره باشد، پادشاه باشد، هر که باشد شهریاران را فرمان پادفره دهد و فرمان او بیدرنگ روا گردد، نابودش میکند. در گرامینامه اوستا مهر ایزد و نگهدارنده پیمان هاست. مصر دروغ یا دروغ گوینده به مهر، به مصروذیه زیان رسان به مهر، کسی که پیمان بشکند، کسی که مایه رنج و آزار مهر را فراهم بیاورد. اینها دشمنی میکنند با مهر. کرده یکم بند دوم از مهریشت در گزارش این فروزه پیمانداری است. چرا این را بایسته است به یاد داشته باشیم؟ چون به زودی داستان سیاوش را با هم نگاه خواهیم کرد در همین رشته برنامه ها. فروزه پیمانداری که گرامی ترین بخش از آیین مهریست را در این همین بخش از اوستا با هم نگاه میکنیم. میگوید ای سپیدماند، مهر دروج گناهکار سراسر کشور را ویران، یعنی آن کس که دروغ میگوید، آن کس که پیمان میشکند، با همین پیمان شکنی کشور را ویران میکند، یعنی تنها خودش سوی دیگر آسیب نمی‌رسد، بلکه سراسر او همچون 100 تن آلوده به گناه کشنده اشون است. یعنی کسی که یک پیمان میشکند درست مانند این است که 100 تن مردمان راستکار را کشته باشد، خون 100 تن از مردم راستکار را بر زمین ریخته باشد. چنین است پادفره یک پیمان شکن. پیمانی که بسته شد اون را نمیتوان شکست.
ای سپیدمان، خداوند میگوید، اهورامزدا میگوید به زرتشت. بسیار بسیار مهم است این بخش. ای سپیدمان، ای زرتشت، مبادا که پیمان بشکنی، نه آن پیمان که با یک دروند یعنی ناراستکار بسته ای، و نه آن پیمان که با یک اشون یعنی پارسا پرهیزکار نیکمنش بسته ای. چه پیمان با هر دو درست است، خواه دروند خواه اشون. ببینید گاه ما دنبال یک دستاویز میگردیم که من پیمان شکستم با افشین. چرا؟ چون نخست افشین پیمان شکست. آقا افشین فلان کار رو بد کرد، من هم دیگر خانه را به اون ندادم. میگوید اینجا اهورامزدا به زرتشت میگوید نه، نمیتوانی چنین کنی. پیمانی که بستی، تو پیمان بسته ای، چه با دوست چه با دشمن. آن سوی پیمان راستکار باشد یا ناراستکار، کاری به کار پیمان ندارد. تو پیمان بستی. پیمان که بستی، شکستن پیمان یعنی شکستن اهورامزدا. اگر پیمان شکستی، هنجار هستی را در هم شکستی. نمیتوانی پیمان بشکنی. پیمان نبند، اگر بستی بر سر پیمان خود بایست. اگر به فرزند خود گفتی امروز برای تو دوچرخه خواهم خرید، امروز به تو بستنی خواهم داد، نمیتوانی این پیمان با کودک خود بشکنی که تو چون درست را نخواندی من دوچرخه نخواهم خرید. پیمان نمیتوانی بشکنی. یا پیمان نبند بیهوده، یا هنگامی که پیمان بستی باید بر سر پیمان بایستی. این آیین ایرانی است. ای تواناتر، به پایداری پیمانی که بسته شد ما را کامیابی بخش. آنچه را که از تو خواستاریم به ما ارزانی دار. حالا در برابر اهورامزدا یا مهر می ایستیم و از اون می خواهیم آقا من که پیمان بستم و پیمان به کار گرفتم، وفا داشتم، پس تو به من ارزانی بدار. توانگری، زور، پیروزی، خرمی، بهروزی، دادگری، نیکنامی، آسایش روان، توان شناخت، دانش معنوی، پیروزی اهورا آفریده. نه هر پیروزی، هر پیروزی نیک نیست. پیروزی اهورا آفریده یعنی پیروزی نیک سرشت، برتری پیروزمندی که از آن بهترین عشه باشد و دریافت منصره. دریافت منصره یعنی گفتار خوب خداوندی. تا ما دلیر و تازه روی و شادکام و خرم بر همه همستاران پیروز کردیم. تا ما دلیر و تازه روی و شاد و خرم بر همه بدخواهان چیره کردیم. ببینید اوستای ما یک رزمنامه است، میدان رزم است، ولی رزم میان نیکان و بدان. ببینید با چه زیبایی می ستاید این همه نیکی را و نیکی را برای خود می خواهد تا با چنین جنگ ابزاری برود به نبرد با دشمن. تا ما دلیر و تازه روی و خرم همه دشمنان را، چه دیوان، چه مردمان دروند، چه جادوان و پریان، چه کویها و کربهای ستمکار را شکست دهیم. کویها و کربها دو گروه از دیو پرستان بودن، مانند همین حوثی ها و حزب اللهی ها و حماسی ها و داعشی ها. در اون روزگار هم اینها بودن. در ایران باستان این چنان بود که هرگاه دو تن پیمان می‌بستند، دستها را پیش رو نگه می‌داشتند و نام مهر را بر زبان می‌آوردند. نه اینکه با یکدیگر دست بدهند همانند امروز، ولی دستان رو به گونه‌ای یا بر سینه می‌گذاشتند یا پیش می‌آوردند، هر دو، تا گواه پیمان باشند. این پیمان به هیچ روی و به هیچ بهایی نمی‌بایست شکسته بشود. در نشست آینده به این فروزه پیمانداری در فرهنگ ایران با هم نگاه خواهیم کرد که یعنی چه نمیتوان پیمان رو شکست. افشین جان گمان میکنم بسنده کنیم به امروز. سپاسگزارم هومر جان، لذت بردیم واقعا. سپاسگزارم و پس تا دیداری بعد.
سپاس بیکران. سپاس. تا نشست دیگر به همه شما تا نشست فرزندان سرشت میهن اهورایی بدرود. بدرود.